سلام دوستان، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. توی این پست میخوام آموزش یک مدل کیف گرد رو بهتون یاد بدم. نخی که استفاده میکنم مکرمه 3 سوزنه هستش، مکرمه پلی‌آستر 3 سوزنه هستش و با قلاب شماره 3.5 دارم میبافم. این کیف یه چیزی حدود 500 تا 600 گرم نخ میخواد. حالا برای یراق هم میتونید از درب چرم و بندهای چرمی استفاده کنید. برای شروع کار ما احتیاج داریم که 2 تا دایره به این حالت ببافیم برای قسمت پشت و جلوی کیفمون. خب بریم که با هم آموزش رو شروع کنیم. برای شروع کار به این حالت نخ رو دور دستتون بذارید و قلاب رو از زیر اولین نخ عبور بدید. نخ دوم رو به این حالت از زیر نخ اول رد کنید و اینجا یک بافت پای کوتاه بزنید. به این صورت داخل حلقه رو شروع کنید 6 تا پای کوتاه ببافید. بعد از اینکه این 6 تا پایه رو زدیم، پایه آخر رو میاریم به پایه اول با پایه بست وصل میکنیم. این میشه رج اول ما. خب بافت به حالت گندمی هستش. گندمی یعنی چی؟ ناکنید بافت بشه صورت این نمونه‌ای که من بافتم. یعنی این پایه‌ای که اینجا میبافیم دقیق وسط پایه قبل هست، دقیق وسطش هست. نکنید پایه ها دقیق وسط هم بافته شدن. خب به این بافت میگن بافت گندمی. خب برای اینکه این بافت رو داشته باشیم پس قلاب رو باید بیاریم وسط این بافت. نگاه کنید ما الان باید اینجا رو بافت بزنیم. خب باید این خونه رو بافت بزنیم، میاریم وسط این 2 تا پایه، یعنی قلاب رو اینجا رد میکنیم و بافتمون رو میزنیم. نخ رو میکشیم میاریم به سمت بالا و بافت رو یکی میکنیم. توی این رج پایه های ما 2 برابر میشه، یعنی رج قبل 6 تا بود، اینجا میشه 12 تا. پس میام کنار این پایه، این که پایه که الان بافتم دقیق کنارش یک پایه دیگه میبافم. حالا چون نخ مکرمه هست یک مقداری سخته. خب این میشه پایه اول ما. پایه دوم کدومه؟ نگاه کنید پایه دوم ما این خونه هست. خب ما چون میخوایم گندمی ببافیم میایم پایین تر، پایینش رو دقت کنید، نگاه کنید 2 تا بافت به شکل 7 داریم، این پایه و این پایه. میایم وسط این 2 تا پایه رو، یعنی اینجا رو بافت میزنیم. 2 تا پایه دیگر رو وسط این 2 تا نخ، یعنی پایه بعدیمون و دقیق وسط این 2 تا نخ میبافیم. ببینید من داخل پایه دوم 2 تا پایه بافتم. خب پایه سومم این پایه هست، چون میخوام به شکل گندمی ببافم نگاه کنید زیر پایه، زیر این پایه‌ای که بافته میشه ما 2 تا نخ میبینیم، یک نخ اینجاست یک نخ هم اینه، میایم دقیق وسط این رو میبافیم. حالا چون رج اول یک مقدار بافتش سخته و توی فیلم هم برای من یک مقدار سخت‌تر میشه، پس من دور تا دور بافتم رو میبافم. خب نگاه کنید پایه ها مشخصن. این پایه‌ای که ما میخوایم ببافیم چون میخوایم بافتمون گندمو بشه میایم وسطش رو میبافیم. پایه بعدی اینجا هست، چون میخوایم بافتمون گندمو بشه نگاه کنید این 2 تا پایه میشه مشخص پایه ها. پس میایم وسط این پایه ها رو 2 بار بافت میزنیم تا تعداد پایه های ما برسه به 12 تا پایه. الان نگاه کنید گندمی هایی که من 2 تا گندمی هایی که من بافتم به این حالته. این گندمی رو نگاه کنید دقیق از وسط گندمی رج قبلم بافتم، 2 تا پایه جفتم رو دقیق از وسط گندمی رج قبلم بافتم. پس این رج رو ببافین و تعداد پایه هاتون باید برسه به 12 تا پایه. خب ببینید این رج الان کامل شده و بافت به این حالت میشه. خب میریم سراغ رج بعدی. برای رج بعدی ما یک پایه در میون افزایش داریم، یعنی پایه اول رو که جفت بافتیم پایه بعدی رو تک میبافیم. پایه اول اینجا هستش. خب گفتیم چون میخوایم گندمی ببافیم میایم پایین بافت، ما یک بافت 7 شکلی این قسمت میبینیم. خب بافتمون رو دقیق وسط این بافت 7 شکل میبافیم. پایه اول پایه جفت ما هست، پس میایم کنار این پایه رو یک بار دیگه بافت میزنیم. بعد یک نشانگر داخل بافتتون بزنید. نگاه کنید پایه اولی که ما بافتیم این 2 تا پایه جفت ما هستش و اولین پایه هم این خونه هست. من داخلش یک نشانگر میزنم که بدونم کجا هست رجب. پایه بعدیم یک پایه تک هستش. نگاه کنید بافت
این وسط این دوتا نخ، یعنی اینجا در از پایه اینجا هست، ما میخوایم گندمی ببافیم، میایم یک رج پایین تر و از اینجا بافت میزنیم. خب پس این رج 2 تا جفت، یک دونه تک، مثل این بافت که الان من زدم. پایه بعدیم 2 تا جفت هست، تک، 2 تا جفت تک. آخرین پایه‌ای که داریم یک پایه تک هست، چون شروع جفت با یک پایه جفت بوده و تعداد پایه ها توی این رج باید برسه به 18 پایه. خب ببینید بافت به این صورت بشه. این رج کامل شده، تعداد پایه ها رسیده به 18 پایه. نشانگر رو در بیارید. اینجا رو دقت کنید. ما اگه بخوایم پایه های جفتمون رو همه رو روی هم ببافیم، بافتمون یه حالت 6 ضلعی پیدا میکنه. خب بافت کلا 6 ضلعی هست، ولی وقتی پایه ها روی هم قرار بگیره دیگه ما خیلی داخل بافت مشخصه. پس میایم پایه هامون رو جابجا میکنیم. یعنی چی؟ نگاه رج قبل 2 تا پایه جفت داشتیم، یک دونه پایه تک. اینجا به پایه های جفت ما یه دونه دیگه اضافه میشه، یعنی میشه 2 تا پایه تک، یک پایه جفت. ما بین پایه های جفت یکی دیگه اضافه میشه، پس میشه یک جفت 2 تا تک. حالا ما میایم پایه ها رو برعکس میزنیم. رج قبل پایه اول رو جفت زدیم، بعد تک زدیم. میایم اینجا پایه اول رو تک میزنیم، پایه بعدی رو تک میزنیم، پایه بعدی رو جفت میزنیم و دقیق پایه جفت ما میفته روی پایه تک از رج قبل ما. حالا من داخل بافت بهتون توضیح میدم. نکنید پایه اینجا هست، چون میخوایم گندمی ببافیم میایم اینجا رو میبافیم. پس پایه اول رو به شکل تک میبافم. گفتم اینجا پایه ما افزایش داره، 2 تا پایه تک. خب من اولی رو بافتم، نشانگرم رو میزنم داخل بافتم. پایه بعدیم هم پایه تک هستش. خب یعنی این پایه میشه، میام پایه رو به شکل تک میبافم. پایه بعدیم رو جفت میبافم. پایه بعدیم که جفت میبافم کجا میشه؟ میشه پایه تک از رج قبلم. خب من اومدم روی پایه های جفت از رج قبل 2 تا تک بافتم، حالا میام روی پایه تک از رج قبلم 2 تا جفت میبافم، 1 و 2. چون پایه هام رو جابجا کردم باعث میشه که بافتم کاملا گرد بشه، خیلی حالت 6 ضلعی رو به خودش نگیره. پس توی این رج ما این کارو کردیم. حالا پایه های بعدی دوباره 2 تا پایه تک، یه دونه جفت، 2 تا تک، یه دونه جفت. آخرین پایه‌ای که بافته میشه قبل از این پایه داخل این خونه 2 تا پایه جفت. تعداد پایه ها میرسه به 24 پایه. ببینید این رج کامل شده. خب تعداد پایه ها میرسه به 24 پایه. این نشانگر رو از داخل بافت در بیارید. اینجا پایه اول رو جفت میبافیم، به پایه های تک ما یه دونه اضافه میشه 3 تا پایه تک، یه دونه جفت. چون از رج قبل ما پایه اول رو تک بافتیم، حالا میایم اینجا پایه اولمون رو جفت میبافیم، 1 دقیق کنار همین یک پایه دیگه. نکنید من از وسط گندمی از رج قبل، یعنی دقیق تو دل بافت اینجا بافتم رو دارم میبافم. خب این یکی و این هم 2 تا. نشانگرتون رو داخل اولین پایه جفت بزنید حتما که بدونید سر رجتون کجا هستش. خب حالا به پایه های تک ما گفتیم یه دونه اضافه میشه، پس میایم 3 تا پایه تک میبافیم، 1 2 و این هم 3. توی هر رج 6 تا پایه به بافت اضافه میشه. این رج میشه 30 تا، رج بعد میشه 36 تا. خب همینجا 6 تا بافت میره بالا. بعد بافت به چه صورت؟ حواستون باشه این رجی که شروع کار با 2 تا پایه جفت بوده، رج بعد جابجا میشه. یعنی بیاین اول پایه های تک رو ببافین که پایه های تک توی هر رج یه دونه اضافه میشه. پایه های تک رو ببافیم، بعد جفت رو ببافین. الان من این رج رو میبافم، کامل میشه. رج بعد به پایه های تک هم یکی اضافه میشه 4 تا پایه تک که اول 4 تا پایه تکم رو میبافم، روی پایه اول نشانگرم رو میزنم، بعد پایه های جفتم رو میبافم. خب این گردبافی رو به همین روش ادامه بدید تا اون اندازه‌ای که مد نظرتون هست. الان اگر میخوایم بافتتون اندازه بافت من بشه، بعد از اینکه مثلا پایه جفتتون رو زدید، فاصله بین پایه های جفتتون باید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پایه تک باشه. خب بعد که کامل شد، این یک رج هم کامل شد، یک رج هم بدون اینکه پایه ای اضافه کنید، پایه های جفتی اضافه کنید، دور تا دور بافتتون هر تعداد پایه ای که دارین ببافین تا قسمت پشت و جلوی کیف که این گرد بافی هستش کامل بشه و 2 تا بافت از این روشی که آموزش دادم تهیه کنید تا قسمت کناری کیف رو بهتون آموزش بدم.
خب عزیزان ببینید من قسمت دوم بافتم رو هم کامل کردم و 2 تا دایره به یک اندازه بافتم. بهتون گفتم یک رج دور تا دور کار، رج آخر رو بدون اینکه پایه اضافه کنیم ببافین و یک رج مونده به این رج که گفتیم پایه اضافه نمی کنیم، پایه های جفت بعد از اینکه پایه جفت رو بافتین 8 تا پایه تک داشته باشین. اگر میخواین کیفتون اندازه کیف من بشه، اگر بخواین بزرگتر بشه که یک رج دیگه ببافین، اگر میخواین کوچیک‌تر بشه میتونید تعداد پایه های تک ما بین پایه های جفت رو هم کاهش بدین. خب برای اینکه کناره کیف رو ببافیم ما لازمه که یک تعداد زنجیره بزنیم. خب یه چیز حدود 20 تا 25 تا زنجیره من میزنم. ببینید این قسمت بافت وقتی کامل شد دیگه نخ رو قطع نکنید، از همینجا شروع کنید به زدن زنجیره. ببینید من 25 تا زنجیره زدم. حالا میخوام این زنجیرم رو به این طرف بافتم وصل کنم. فرقی نمیکنه که از کدوم قسمت بشه. خب شما برای وصل کردن 2 تا نخ رو به این حالت از این طرف بگیرید و به این صورت زنجیره ها رو به این طرف بافت وصل کنید. نگاه کنید زنجیره رو بکشید بافتتون رو که در یک راستا و مرتب باشن. خب بعد از اینکه وصل کردین اینجا رو دقت کنید 3 تا پایه اول رو پایه بست ببافین. خب 1 2 3 این 3 تا پایه رو به شکل پایه بست میبافیم، یعنی قلاب رو میبریم داخل بافت، نخ میکشیم میاریم به سمت خودمون و نخی که جلوی قلاب هست از داخل این نخ رد میشه به این صورت. این اولی. دوباره قلاب میره داخل بافت، نخ رو میکشیم میاریم به سمت بالا، نخی که جلوی قلاب هست از داخل این نخ رد میشه. این 2 تا و این هم 3 تا. خب پس 3 تا پایه اول پایه بست بافته میشه. بقیه پایه ها رو پایه کوتاه معمولی میبافیم، یعنی قلاب میره داخل بافت، نخ میکشیم میاریم به سمت بالا، 2 تا نخی که روی قلاب هست با نخ اصلی یکی میشه. دوباره میریم داخل پایه بعدی، اشتباه اینجا بافت نزنید، داخل پایه بعدی اینجا میشه. بقیه پایه ها رو به شکل بافت پایه کوتاه میبافیم. دوباره از این طرف بافت دقت کنید اینجا رو، از این طرف بافت 3 تا زنجیره مونده. خب 3 تا زنجیره آخر رو مثل شروع کار پایه بست میزنیم. پس 3 تا زنجیره از این طرف پایه بست، 3 تا زنجیره از این طرف هم پایه بست، ما بقیه پایه ها به شکل پایه کوتاه بافته میشن. ببینید من رسیدم به 3 تا زنجیره آخر. گفتم روی 3 تا زنجیره آخر پایه بست میزنیم مثل شروع کار که 3 تا پایه بست برای شروع کار داشتیم. اتمام بافت هم با 3 تا پایه بست هست. نکنید به این صورت میشه بافت. خب حالا میایم به این قسمت از این پایه، نکنید این پایه ما اینجا اتصال زدیم، میایم از یه خونه بالاتر قلاب رو زیر 2 نخ میبریم و با پایه بست کارمون رو وصل میکنیم. این رج الان کامل شده. برای رج بعد نکنید به این صورت بافت رو برگردونید پایه بست اول که ما به این قسمت وصل کردیم کاری بهش نداریم. دوباره میایم 3 تا پایه بست رو پایه بست میزنیم، این پایه و این پایه رو دوباره به شکل پایه بست میبافیم، یعنی قلاب میره زیر بافت. حالا اینجا رو دقت کنید، بافت باید به شکل شیاری بافته بشه. وقتی میگیم بافت شیاری یعنی قلاب میره اینجا و این نخی که به سمت بیرون بافت هست رو میگیرین و میبافین. ببینید قلاب زیر 2 پایه نباید بره، چون میخوایم بافتمون یه حالت شیاری به خودش بگیره. قلاب میره وسط این پایه و این پایه، یعنی اینجا. گفتم 3 تا پایه به شکل پایه بست. این اولین پایه، این دومی و این هم سومی. مابقی پایه ها به شکل پایه کوتاه بافته میشن. پایه کوتاه ها رو هم به شکل شیاری میبافین، یعنی قسمت کناره کیف کلا دیگه شیاری هست. حالا چون رج اول ما نمیتونستیم این بافت رو بزنیم به شکل پایه کوتاه معمولی بافتیم، ولی این رج و رج های بعدی به شکل شیاری هست، یعنی قلاب میره اینجا و میبافیم. گفتم مابقی پایه ها به شکل پایه کوتاه. پس بقیه پایه ها رو به شکل پایه کوتاه ببافین. به اون 3 تای آخر که رسیدین
روشون پایه بست بزنین. حواستون باشه که بافت به شکل شیاری بافته میشه. ببینید به این 3 تا پایه آخر که رسیدین حواستون باشه نکنید این پایه این زیر پنهان میشه پایه آخر. خب حواستون باشه که اون رو ببافین. 3 تا پایه آخر رو گفتم به شکل شیاری و به شکل پایه بست میبافیم. 1 2 نکنید پایه سوم اینجا هستش. خب نکنید این زیره، پس حواستون باشه که این یک پایه رو هم ببافین. خب بعد از اینکه این 3 تا پایه رو بافتین نکنید بافت رو بیاین به این قسمت، از این طرف بافت 2 نخ رو بگیرید. نکنید این پایه که بافته شده است میایم یک خونه پایین تر قلاب رو زیر 2 پایه میبریم و با پایه بست وصل میکنیم. ببینید بافت به این صورت میشه. تعداد زنجیره ها وقتی که بافته میشه باید به همون اندازه زنجیره شروع کارتون باشه. برای من 25 تا زنجیره بود، الان تعداد پایه هایی که بافتم هم شده 25 تا. برای اینکه اشتباه نکنید وقتی یک رج رو کامل کردید تعداد پایه ها رو بشمارید. نکنید 3 تا پایه بست از شروع کار داریم، مابقی پایه کوتاه دوباره 3 تا پایه بست از انتهای کار داریم. خب به همین صورت این قسمت ها رو باید ببافین و حتما هم بافت باید به شکل شیاری باشه. نکنید الان من این رج رو کامل کردم، برای رج بعد بافتم رو برمیگردونم. خب کاری به پایه بست اولم ندارم، میام روی 3 تا پایه بست، یعنی روی 3 تا پایه بعدیم پایه بست میبافم به شکل شیاری. این 1 این 2 و این هم 3. مابقی پایه ها گفتم پایه کوتاه. فقط حواستون باشه که نقطه این بافت برای بافت کناره بافت شیاری هستش. شما نباید بافت پایه کوتاه بزنید، باید بافتتون رو به شکل شیاری ببافید. بعد 3 تا پایه آخر هم دوباره پایه بست و اتصال میخوره به این قسمت. دوباره کار رو برمیگردونیم و تکرار این رج هست. شما وقتی چند رج ببافید نکنید بافتتون به این حالت شیاری میشه. پس کناره کیف رو باید ببافین. خب نکنید الان به این حالت میشه. این رو قسمت پشت و جلوی کیف، اینجا هم میشه کناره کیف که به این حالت بافته میشه. لازم نیست که دور تا دور بافته بشه دیگه. نکنید من از اینجا کارم رو شروع کردم دقیق رو به روش، یعنی تا این پایه میبافم. این قسمت هم میشه درب کیفم. خب عزیزان ببینید کیف من کامل شده. به این صورت میشه. از این طرف که پایه بست میزنیم به این حالت میشه، از طرف دیگه نکنید به این صورت میشه. خب الان نکنید این دو طرف روبروی هم و قرینه هم هستن. این هم داخل کیف هست به این صورت. خب حالا برای اینکه حالا مثلا اون چرمی که بخوایم روی کیف استفاده کنیم، یکی درب چرمی هستش که از پشت سوراخ داره، به این حالت روی بافت قرار میگیره. به این صورت روی بافت قرار میگیره. خب و بندهای چرمی، حالا اینا ست هستش، میتونید تو هر رنگی که بخواید سفارش بدید. من از سایت پرانک خریدم و پیجشون رو تگ میکنم. رنگ بندی هم دارن و کیفیت کارشون هم عالیه. خب اول ما میایم بند رو وصل میکنیم، بعد درب رو وصل میکنیم، آستر رو اندازه میزنیم، آستر رو به داخل کیفمون میدوزیم و کیفمون کامل میشه. برای اینکه نکنید این بند رو به کیف وصل کنید، این قسمت های حالت سوراخی داره که روی این کناره کیف باید دوخته بشه. برای اینکه جاش رو مشخص کنید نکنید شما به همین حالتی که من کیف رو قرار دادم شما هم قرار بدید. این بند رو به این حالت روی کیف قرار بدید. خب این قسمتی که حلقه داره باید موازی با بافت باشه، یعنی به این حالت بند روی کیف دوخته میشه. پس جاش رو به این حالت مشخص کنید و بند رو به کیف بدوزید. حالا رنگ نخی که میخواین استفاده کنید میتونید از رنگ نخی که مثلا این قسمت ها دوخته شده، چرم دوخته شده استفاده کنید، یا از رنگ خود کیفتون استفاده کنید. من میخوام از رنگ خود کیف استفاده کنم و سوزن پلاستیکی. نکنه سوزن پلاستیکی به راحتی از داخل این سوراخ هایی که روی چرم هست عبور داده میشه. خب رد میشه. حالا میگم دیگه
طبق سلیقه خودتون میتونید از سوزن معمولی و نخ معمولی که هم رنگ این قسمت رو باشه استفاده کنید یا هم رنگ نختون باشه و سوزن پلاستیکی استفاده کنید. چون کیف رو ما با مکرمه بافتیم باید از سوزن پلاستیکی استفاده کنید که نخ از داخل سوزن رد بشه. خب عزیزان ببینید من بند کیف رو دوختم روی کیف، گفتم از نخ همرنگ بافتم استفاده کردم و 2 بار هم دوختم و این کاملا روی کیف سفت شده. خب برای وصل کردن درب کیف نکنید درب کیف به این حالت پایین قفل داره. این بست قفل رو به این صورت باز کنید، این بست قفل هستش. خب شما به این حالت درب رو روی کیف قرار بدید، حالا هر جایی که میخواین این قفل روی کیفتون قرار بگیره. بعضی دوست دارن مثلا این قسمت وسط بافت باشه، بعضی دوست دارن پایین تر باشه، هر جوری که خودتون دوست دارید. اینجا رو اول باید فیکس کنید روی کیفتون، مشخص کنید از قسمت بالا حواستون باشه که مثلا این 2 طرف به 1 اندازه باشه و وقتی که جاش کاملا مشخص شد این قفل رو باز کنید. ابتدا این زبانه قفل رو خب به این حالت فشار بدید که بره داخل بافت، پایه ها بره به سمت داخل بافت. نکنید این قسمت پایه داره که گفتم وقتی جاش رو مشخص کردید فشار بدید بره به سمت داخل بافتتون. خب بعد از اینکه جای قفل رو روی بافت مشخص کردیم و فشار دادیم تا این پایه های قفل به سمت داخل بافت بره به این صورت نکنید. بعد که این کار رو انجام دادید این بست رو سر جای خودش قرار بدید نکنید به این حالت و پایه های قفل رو به سمت بالا و پایین بچرخونید تا قفل کاملا روی کیف فیکس بشه به این حالت. و من این قسمت ها رو این 2 قسمت رو یک کمی هم چسب 1 2 3 میزنم، اسپریش رو هم میزنم تا این کاملا روی بافت فیکس بشه. ببینید به این صورت میشه. این الان کاملا سفت شده ولی چسب رو واسه محکم کاری میزنم تا دیگه مطمئن بشم. بعد این درب رو وقتی میخواین وصل کنید الان قفلش رو به این حالت قرار بدید، به این صورت برگردونید اضافهش رو و نکنید به این حالت میشه کیف. حالا به این حالت برگردونید کیف رو، نکنید اینو سر جای خودش قرار بدید و با نخ همرنگ کیفتون و سوزن پلاستیکی به این حالت نخ رو 1 لا داخل سوزن بکشید و از داخل این قسمت های بند درب کیف رو روی کیفتون بدوزید. ببینید برای دوختن سوزن رو به این حالت داخل بافت ببرید خب و از داخل اولین سوراخ سوزن رو رد کنید. نکنید 1 بار به این صورت بدوزید که این سوراخ اولی روی بافت فیکس بشه، یعنی به این حالت. خب اولین سوراخ رو که به این حالت دوختین دوباره از داخل بافت سوزن رو از داخل دومین سوراخ ردش کنید. بعد از داخل اولین سوراخ یعنی دقیق از کنار این سوراخ دوباره به سمت داخل کیف رد کنید تا این قسمت ها کامل دوخته بشه. ببینید من این قسمت ها رو دوختم به این صورت میشه و این خونه آخر رو هم مثل شروع کارم به این حالت میدوزم روی این قسمت از بدنه کیف تا این قسمت گوشه هم کاملا روی کیف فیکس بشه به این صورت. خب این هم از دوختن درب کیف نکنید به این صورت میشه. بعد نختون رو به سمت داخل هدایت کنید و اضافهش رو قیچی کنید و بسوزونید بچسبونید داخل کیف. میریم برای آستر کشی. برای آستر کشی شما آسترتون رو نکنید به این صورت 2 لا روی هم قرار بدید، بعد کیف رو روی آستر قرار بدید. از قسمت کناره نکنید از این قسمت حدود 1 سانت خط دوخت در نظر بگیرید از 2 طرف کیف. خب از قسمت بالا هم به همین صورت، چون شما باید لبه آستر رو به سمت داخل برگردونید حدود 1 سانت بدوزید و کناره رو برش بزنید. نکنید الان از این طرف آستر من آزاده، از این طرف من یه قسمت رو برش میزنم تا آستر اندازه کیفم در بیاد. ببینید آستر برش خورده به این صورت میشه. شما اول قسمت بالای آستر رو
به این حالت برگردونید به سمت داخل. خب حدود نیم سانت تا 1 سانت به سمت داخل برگردونید. اینجا رو بدوزید. این طرف رو هم به همین صورت. اول این دو قسمت رو بدوزین. خب ببینید این قسمت بالا رو که دوختین، کیف رو باید به این حالت روی آستر قرار بدید. این قسمت کیف رو دقت کنید، نکنید این قسمت ها صافه، به این قسمت که میرسه حالت نیم دایره میشه. شما دوخت رو هم باید به همین صورت روی آستر بدید، یعنی این دو طرف آستر رو روی هم قرار بدید. از قسمت بالا نگاه کنید، اندازه بزنید با متر. مثلا ببینید از اینجا تا اینجا چند سانت هست که این قسمت رو صاف بدوزید. ببینید یه چیزی حدود تقریبا 9 سانت 9 سانت رو تا اینجا خط دوخت رو صاف برید. بعد این یه قسمت رو به حالت نیم دایره بدوزید. حالا برای اینکه کارتون هم درست دقیق در بیاد، میتونه با خودکار حرارتی این قسمت رو علامت بزنید بعد بدوزید. منتها آستر باید برعکس باشه، یعنی به این حالت باید قرار بدید آستر رو. بعد این قسمتی که گفتم 9 سانت رو برای من 9 سانت شده، من 9 سانت رو به حالت صاف میدوزم، بقیه‌اش رو به حالت نیم دایره میدوزم تا قسمت‌های این قسمت و این قسمت کیف هم که حالت نیم دایره هست آستر دقیق مثل کیف دوخته بشه. ببینید شما کیف رو روی آسترتون قرار بدید. این یه قسمتی که به این حالت نیم دایره هست رو با یه خودکار حرارتی جاش رو مشخص کنید و بعد روی همین قسمتی که با خودکار مشخص کردین رو بدوزید. ببینید من اینجا رو دوختم، این قسمتی که اضافه بود رو برش زدم. این طرف هم به همین صورت یه طرف رو بدوزید، بعد این قسمتی که اضافه هست رو برش بزنید تا آستر دقیق اندازه کیفتون بشه. خب ببینید آستر دوخته شده به این حالت میشه. آستر من از قسمت پایین یک مقداری بزرگ بود، گذاشتم داخل کیفم. وقتی دیدم بزرگی از قسمت پایین هم دوختم و اضافهش رو قیچی کردم. بعد آستر رو داخل کیفتون قرار میدین و لب به لب کیفتون میدوزید. نکنید این قسمت گوشه آستر دقیق میاد قسمت گوشه کیف، به این حالت روی کیف قرار میدین و میدوزین. خب به این قسمت ها که رسیدید نکنید شما با آستر دستتون رو به این حالت قرار بدید که دقیق مثل فرم کیف رو به خودش بگیره. بعد این یه قسمت نکنید این قسمت بالا از این قسمت دایره‌ای که بافتیم خالی میمونه، نمیتونیم ما آستر رو یه قسمت بیاریم بدوزیم، چون اگه این کار رو بکنیم این قسمت آستر به این حالت میاد بالا و از این طرف کیف میزنه بیرون. پس این قسمت خالی میمونه، یک مقدارش مشکلی نداره. تا اینجا میدوزید. بعد طرف دیگه آستر رو هم به همین صورت به این صورت روی کیف قرار بدید و یک طرفش رو هم کامل بدوزید. خب این هم از آموزش این کیف زیبامون. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. ممنون میشم که این پست رو برای دوستانتون هم بفرستید و برای خودتون هم حتما سیو کنید تا به آموزش دسترسی داشته باشید.